بفرما صابونه. صابونه بخور بعد برو. نه باید برم، دیرم شده. صبر کن. مگه چی گفتم که اینقدر ناراحت شدی؟ گفتم بذار برم. شاه میر، فقط یه چیزی رو به هم بگو. نگام کن. تو بچه دوست نداری؟ واقعا بچه نمیخوای؟ شاه میر، من میدونم که میخوای. لطفاً همکاری کن. دکتر گفت یه مشکلاتی هست اما با درمان حتما درست میشه. باشه تو اگه نمیخوای درمان کنی نرو، ولی بذار من برم پیش دکتر. لطفاً لااقل بهم پول بده. فقط یه بار میگم خوب گوش کن. من واسه این چیزای الکی پول ندارم. و یه حرف دیگه ازت خواهش بکنم، من نه ازت بچه میخوام و نه هیچ چیز دیگه. فقط یه خورده آرامش بخوام. میذاری یا نه؟ اگه میگی نه دیگه خونم نمیام. بگو بیام یا نه. یه چیز دیگه نبینم دوباره حرف از درمان من بزنی. هیچ وقت.